وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایدالله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد، تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: در خطبه گذشته ماجرای بی‌نظیر سواد بن غزیه از عشق خود به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ذکر شده بود. جزئیات بیشتر در این باره به شرح زیر است. سواد بن غزیه پیروز از این جنگ بازگشت و فردی از مشرکان به نام خالد بن هشام را به اسارت درآورد. بعدها پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را مأمور جمع‌آوری غنایم جنگی خیبر کردند. برخی روایات این اتفاق را به سواد بن عمر نسبت می‌دهند و نه سواد بن غزیه، اما به نظر می‌رسد واقع منسوب به سواد بن عمر متفاوت است و در کتب تاریخ و سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این واقعه را اغلب به سواد بن غزیه نسبت داده‌اند. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه جزئیات این واقعه را در کتاب سیرت خاتم النبیین چنین بیان کرده‌اند: نوشتند در روز جمعه 17 ماه رمضان سال دوم هجری یا 14 مارس 623 میلادی طبق تقویم مسیحی صبح اول وقت نماز خوانده شد و سپس این عابدان در میدانی باز به روبروی خدای یگانه به سجده افتادند. پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مورد جهاد سخنانی ایراد فرمودند. هنگامی که نور آفتاب ظاهر شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با نشان دادن یک تیر صفوف مسلمانان را مرتب کردند. صحابی به نام سواد کمی جلوتر از صف ایستاده بود. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از تیرچه خود برای نشان دادن به او که باید به عقب ستر برگردد استفاده کردند. اما اتفاقی افتاد که قسمت چوبی تیرچه که متعلق به پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود به سینه‌اش خورد. او با جسارت اعتراض کرد و گفت: ای رسول خدا، خداوند شما را با حق و عدالت فرستاده است، اما شما ناعادلانه من را با تیرچه خود زده اید. به خدا سوگند من قصاص را میگیرم. یاران و همراهان به شدت متحیر شدند و نمیفهمیدند چه بر سواد آمده است. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با کمال محبت فرمودند: درست است. ای سواد، تو نیز می توانی با تیرچه به من بزنی. سواد با عشق بی اندازی خود جلو آمد و سینه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را بوسید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لبخندی زدند و پرسیدند: سواد، چرا این تدبیری را اندیشیدید؟ با صدای لرزان پاسخ داد: ای رسول خدا، دشمن پیش روی ماست. نمیتوان گفت زنده خواهم ماند و تا برگردم یا نه. پس آرزوی من این بود که قبل از شهادت پیکر مبارکتان لمس کنم. حضرت مسلم موعود
رضی الله عنه در زمان رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز چنین اتفاقی را ذکر کرده‌اند. واقعی که ذکر کرد و مشابه آن بود مربوط به زمان نزدیک به رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است، نه جنگ بدر. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند وقتی رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک شد، اصحاب خود را جمع کردند و گفتند من هم مانند شما انسان هستم. ممکن است که در انجام حقوق شما کوتاهی کرده و به شما آسیب رسانده باشم. به جای این که در حالی که شما ادعا و شکایتی در برابر من دارید به روی خداوند قرار میگیرم و به شما میگویم که اگر به هر یک از شما آسیبی رسانده ام میتواند در همین دنیا انتقام آن را بگیرد. اگر بگذارید بر اساس عشق و علاقه بسیاری که اصحاب پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم به ایشان داشتند بتوانیم تصور کنیم که این کلمات چه تأثیری داشته باشند. وقتی از زبان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بشنوند و چگونه وضعیت عاطفی آنها را تسخیر کرده باشد، در واقع همین اتفاق افتاد. اصحاب به شدت تحت تاثیر قرار گرفتند. اشک از چشمانشان سرازیر شد و حرف زدن برایشان سخت شد. اما یکی از اصحاب به پاک خواست و گفت ای رسول خدا، از آنجایی که شما پرسیدید که آیا به هیچ کس آسیبی رسانده اید و اگر آسیبی رسانده اید او می تواند جبران خسارت بخواهد، جبران خسارت کند و قصاص بگیرد. من نیز می خواهم جبرانی از شما بخواهم. من نیز می خواهم قصاص بگیرم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اری سری بگو چه ضرری به تو رساندم؟ صحابی گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، در یک نبرد شما در حال ترتیب دادن سپاه بودید و برای حرکت به جلو از یکی از صفها عبور می گردید. وقتی از صف رد شدید و جلو بروید ارنجتان به پشتم برخورد کرده. امروز می خواهم برای این کار قصاص بگیرم. صحابه می گویند ما از خشم شروع به بیرون کشیدن شمشیرهای من کرده بودیم و چشمان من از خشم خونی شده بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اگر در آن زمان در میان ما نبودند قطعا او را تیکه تیکه می کردیم. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او متوجه کرده به سویش رفتن و فرمودند این که قصاصت را بگیر، همینطور با ارنجت به من بزن. آن مرد گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم هنوز نه. وقتی ارنجتان به من برخورد کرد پشتم برهنه بود، در حالی که پشتتان با پیراهانتان پوشیده شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند پیراهن مرا از پشتم بلند کنید تا این شخص جبرانش را بگیرد. هنگامی که اصحاب پیراهن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را از پشت بلند کردند با لبانی لرزان و اشک جاری، صحابه به جلو حرکت کرده و در ابراز محبت پشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بوسید و عرض کرد یا رسول الله یا رسول الله چگونه چنین بنده ناچیز میتواند قصاص کند؟ همین که شما شنیدم شاید ساعت پرخطر نزدیک می شود. به محض تصورش می ترسیم. آرزو کردم که لبه هایم به آن بدن مبارکی که خداوند اوج برکت همه چیزش قرار داده است لمس کند و بنابراین لمس آرنج را بهانه کردم و بتوانم برای آخرین بار شما را ببوسم.
ای رسول خدا چه ضرری است که ارنجی به ما زده شود؟ همه آنچه داریم به خاطر شما فدا می شود. من فقط این را به عنوان یک بهانه استفاده کردم تا فرصتی برای بوسیدن شما داشته باشم. زمانی بود که اصحاب برای کشتن این شخص آماده بودند و از سخنان او خشمگین شده بودند. وقتی همه اینها را دیدند و فهمیدند که در قلب او چیز کاملا متفاوتی وجود داشت، گفتند همه ما این از دست خود عصبانی هستیم و تعجب می‌کنیم که چرا ما به این ایده نرسیدیم تا بتوانیم عزیزمان را ببوسیم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند این هادی و پیشوای ما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند که در همه امور زندگی برای ما سرمشقی قرار دادند که در هیچ پیامبر دیگری نمی‌توان آن را یافت. در مورد شعارهای صحابه در جنگ بدر، حضرت عروه بن زبیر میگویند در روز جنگ شعار مهاجرین یا بنی عبدالرحمن بود، شعار قبیله خزرج یا بنی عبدالله و شعار اوس ای بنی عبیدالله بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اسبهای خود را خیل الله نامیدند. در روایتی آمده است که در آن روز شعار همه این بود یا منصور آنها را بکش. در روایتی آمده است که در جنگ بدر شعار انصار مدینه همانطور که ذکر کردم احد بود. این انتخاب این بود که در تاریکی شب یا در هنگام نبرد سخت با این شعار به عنوان انصار شناخته شوند. همینطور شعار جنگی مهاجرین یا بنی عبدالرحمن بود. جزئیات بیشتر در خصوص راهنمودهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رابطه با جنگ به شرح زیر ذکر شده است. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صفوف را مرتب می کردند، به اصحاب خود فرمودند تا دستور ندادم حمله نکنید و اگر دشمن به شما نزدیک شود با پرتاب تیرها آنها را عقب بیندازید، زیرا تیرهایی که از راه دور پرتاب می شوند معمولاً بیفایده هستند و تیرها به هدر می روند. به همین ترتیب شمشیرهای خود را تا زمانی که دشمن خیلی نزدیک نشده باشد حرکت ندهید. خطبه‌ای از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یافت می شود که ایشان بر موقع جنگ بدر ایراد فرمودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خطبه‌ای برای اصحاب ایراد کردند و در آن تاکید به جهاد و توصیه به صبر کردند. سپس فرمودند پافشاری در مقابل به سختی ها خداوند متعال غم ها را برطرف می کنند و از غصه ها را نجات می دهد. در یک مورد دیگر جزئیات این خطبه‌ای که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایراد فرمودند به شرح زیر ثبت شده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با حمد و ثنای خداوند متعال شروع کردند و سپس فرمودند شما را به سوی آنچه خدای تعالی برانگیخته است تحریک میکنم و از آنچه نهی کرده است باز می‌دارم. خداوند متعال و به شما تحریک میکنم و از آنچه نهی کرده باز می‌دارم. خداوند متعال که از همه بلندتر است و برتر است به شما پیام حق می‌دهد. او راستگویی را ترجیح می‌دهد و از نزدیکی خود به نیکوکاران جایگاه‌های رفیع می‌بخشد. در کنار این از آنها یاد می‌شود و در برتری جویی با یکدیگر رقابت می‌کنند. امروز شما به یکی از درجات حقیقت رسیده اید. صبر در سختی ها چیزی است که خداوند به وسیله آن غمها را برطرف می کند و از درد نجات می دهد. شما با این ویژگی در آخرت نجات خواهید یافت. شما از طریق آن یعنی با صبر نجات خواهید یافت. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم در میان شما حضور دارند که شما را با حضر
می دارند و امر می کنند که از خدا بترسید. مبادا چیزی از شما بشناسد که موجب ناراحتی او بشود. خداوند متعال می فرماید نفرت خداوند از شما بزرگتر از نفرت شما از خویشتن است. به آنچه در این کتاب شما دستور داده است بنگرید. آیات خود را به شما نشان داد و بعد از ذلت به شما از عزت بخشید. به خدا چنگ زنید تا او از شما راضی باشد. آزمایش پروردگارتان را در این مکان برآورده کن. شما سزاوار رحمت و بخشش او خواهید شد که به شما وعده داده است. وعده او حق است، سخنش حق است، عذابش سخت است. من و تو با خداوندی هستیم که زنده و بی‌نیاز است. ما از او برای پیروزی خود دعا می کنیم. به آستان او چنگ زده و به او اعتماد کامل داریم. همه به سوی او باز خواهیم گشت. خداوند متعال برای همه ما یعنی همه مسلمانان آمرزش عنایت فرماید. این تفصیل بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در طول جنگ قتل برخی از افراد را ممنوع اعلام فرمودند. حضرت ابن عباس در این باره میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در روز جنگ بدر خطاب به اصحاب خود فرمودند فهمیدم که بنو هاشم و چند تن دیگر مجبور شدند که به قریش همراه شوند. آنها با میل خود نیامدند و نمیخواهند با ما بجنگند. هرگز شما با مردی از بنی هاشم مواجه شد او را نکشید و هر که با ابوالبختری برخورد کرد او را نکشید و هر که با عباس بن عبدالله برخورد کرد عبدالمطلبی عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نباید او را بکشد. این افراد مجبور به همراهی با قریش شدند. حضرت ابن عباس در ادامه میگویند حضرت ابو حذیفه بن عتبه گفت آیا پدران و پسران و برادران خود را بکشیم و عباس را عفو کنیم؟ به خدا سوگند اگر عباس را ملاقات کنم و دیدم با شمشیر خود به زندگی و پایان خواهم داد. راوی نقل میکند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این موضوع مطلع شدند خطاب به حضرت عمر بن خطاب فرمودند ای ابو حفص، حضرت عمر میگویند این اولین روزی بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به این عنوان خطاب کرده بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آیا عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شمشیر زده می شوند؟ حضرت عمر عرض کرد ای رسول خدا اجازه بدهید سرش را جدا کنم. یعنی اشاره به ابو حذیفه که نفاق کرده بود. به خدا سوگند که او یعنی ابو حذیفه نشانه های نفاق نشان داده است. سپس ابو حذیفه می گفت در آن روز از سخنانی که بر زبان آوردم دائما ناراحت بودم. همیشه نگران آن بودم به جز این که امیدوار بودم شهادتم به عنوان کفاره جبران کند. اتفاقی رخ داد که ابو حذیفه در جنگ یمامه شهید شد. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه می نویسند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خطاب به صحابه فرمودند در میان لشکر قریش عده‌ای هستند که با کمال میل برای شرکت در این غزوه نیامده‌اند بلکه تنها تحت فشار سران قریش آمده‌اند. آنها دشمن ما نیستند. در این لشکر نیز چنین افرادی هستند که در دوران سختی ما در مکه به ما جوان مردانه برخورد کردند. بر ما واجب است که احسان آنها را که در مکه به ما کردند جبران کنیم. بنابراین اگر مسلمانی چنین فردی را تحت سلطه خود درآورد نباید به او ضرری وارد کند. در میان دسته اول افراد پیامبر اکرم به طور خاص نام عباس بن عبدالمطلب را ذکر کردند و در دسته دوم افراد نام ابوالبختری را بیان کردند و از قتل آنها من فرمودند. به این دلیل است که آنها به مسلمانان کمک می کردند و آنها را آسایش می رساندند. اما سیر واقعی چنین تغییر ناپذیری کرده که ابوالبختری از مرگ در امان نبود. اما قبل از قتل متوجه شد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از کشتن او نهی کرده بودند.
اسناد تاریخی نشان می‌دهند که پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به خیمه خود بازگشتند و بار دیگر به نماز مشغول شدند. این امکان مخصوصاً برای ایشان آماده شده بود. حضرت ابوبکر نیز حضور داشتند و خیمه را گروهی از انصار به رهبری سعد بن معاذ محافظت می‌کردند. حضرت ابن عباس میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در روز بدر در حالی که در خیمه بزرگی بودند فرمودند: اللهم انی انشدک عهدک و وعدک، اللهم این تشاء لا تعبد بعد الیوم. ای خدای من، به وعده و قولتی که به من داده سوگند میخورم. پروردگارا، اگر نبودی همه مسلمانان میخواهی، پس از امروز کسی باقی نخواهد ماند که تو را عبادت کند. در این هنگام حضرت ابوبکر رضی الله عنه دست پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را گرفتند. سپس عرض کردند: ای پیامبر خدا، بس است. شما خیلی در دعا و التجا به پروردگان تضرع کردید. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آن زمان زره پوش بودند. در حالی که از خیمه خارج می شدند این آیه را می خواندند: یعنی همه آنها به زودی با شکست مواجه می شوند و روی می گردانند. این همان ساعتی است که به آنها هشدار داده شده است، ساعتی که بسیار سخت و تلخ است. حضرت عبدالله بن عباس ادامه می دهند: حضرت عمر بن خطاب به من گفتند که در روز جنگ بدر پیامبر اکرم به سوی مشرکان نگاهی انداختند. آنها 1000 نفر بودند، در حالی که یاران او 319 نفر بودند. پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو به قبله کردند و دستان خود را دراز کردند و با صدای بلند پروردگارش را ندا دادند: خدایا، به قولی که به من داده ای وفا کن. خدایا، به قولی که به من داده ای وفا کن. خدایا، اگر بگذاری این دسته از مسلمانان از بین بروند، دیگر در این زمین عبادت نخواهند شد. در حالی که رو به قبله جهت نماز یعنی کعبه در مکه است و دستانش را باز کرده، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همچنان پروردگارش را ندا می کردند تا اینکه عبایشان از دوششان افتاد. حضرت ابوبکر نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمدند و عبای خود را برداشتند و بر دوش خود گذاشتند. سپس حضرت ابوبکر از پشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آغوش گرفتند و فرمودند: یا رسول الله، دعای غم و اندوهت در پیشگاه پروردگارت شما را بس است. او قطعاً به وعده هایی که به شما داده وفا می کند. در این باره خداوند متعال این آیه را نازل کرده: به یاد آورید هنگامی که به پروردگارتان استغاثه کردید و او دعای شما را اجابت کرد و فرمود که من یاری دهنده شما با فرو فرستادن 1000 فرشته پیاپی هستم. پس خداوند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را با فرشتگان یاری کرد. این روایت از صحیح مسلم است. حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب خود این واقعه را چنین نوشته‌اند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از آن به خیمه خود رفتند و بار دیگر به دعا مشغول شدند. حضرت ابوبکر رضی الله عنه نیز او را همراهی کردند و گروهی از انصار به فرماندهی سعد بن معاذ برای نگهبانی در اطراف خیمه رفتند. در اطراف خیمه مستقر شدند. پس از مدت کوتاهی در میدان جنگ غوغایی به پا شد که نشان از حمله کامل قریش بود. در آن هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به شدت تضرع می کردند و دست دراز در پیشگاه خداوند دعا می کردند و با نراحتی شدید می گفتند: ای خدای من، به وعده های خود عمل کنید. ای خدای من، اگر امروز این گروه از مسلمانان در میدان جنگ نابود شود، کسی که تو را عبادت کند بر روی زمین باقی نخواهد ماند.
در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آنچنان اضطراب داشتند که گه به سجده می رفتند و گه به عبادت خدا می ایستادند. ردای پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بارها از پشتشان می افتاد و حضرت ابوبکر آن را بر می داشتند و بارها بر تن آن حضرت می گذاشتند. حضرت علی رضی الله عنه می گویند در جریان جنگ هرگاه درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فکر می کردم به سوی خیمه ایشان می دویدم، ولی هرگاه به آنجا می رسیدم پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم را در حال سجده می دیدم که دارند گریه و تضرع می کنند. همچنین شنیدم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این جمله را تکرار می کردند: یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، ای خدای همیشه زنده من، ای استاد جان بخش من. حضرت ابوبکر رضی الله عنه از این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بسیار ناراحت می شدند و گه بیدرنگ می گفتند: یا رسول الله، مادر و پدرم فدای شما باد، نگران نباشید، خداوند قطعاً به وعده های خود عمل می کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیوسته به مناجات و گریه و زاری ادامه می دادند. این ضرب المثل فارسی است: هر کی عارف تر است ترسن‌تر است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به نماز و گریه مشغول بودند. توکل چیست؟ حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در توضیح این مطلب می فرمایند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جنگ بدر اصحاب را در صفای قرار دادند. ایشان آنها را در مکانهای مناسب سازماندهی کردند و به آنها نصیحت کردند که چگونه بجنگند. سپس بر منبر بلند نشستند و شروع به دعا کردند. ایشان در مدینه اصحاب را رها نکردند تا در آنجا تنها بمانند و مشغول دعا شوند. در واقع ایشان ابتدا اصحاب را به میدان جنگ آوردند، آنها را مرتب و آماده کردند، دستورات مختلفی به آنها دادند و تنها پس از آن بر منبر نشستند تا شروع به دعا کنند. این توکل بر خداست که باید آن را اختیار کرد، یعنی از وسیله استفاده کردن و هر چه در توان داشتن به کار بردن و سپس مشغول نماز شدن، مشغول دعا شدن. این همان چیزی است که به توکل معروف است. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند: در قرآن کریم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بارها وعده پیروزی بر کافران داده شده است، اما هنگامی که جنگ بدر که اولین جنگ اسلام بود آغاز شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شروع به دعا کردند و اینها کلماتی اند که از زبان ایشان صادر شد، یعنی پروردگارا، اگر این مردم را هلاک کنی، آنها فقط 313 نفرند. هیچ کس در روز قیامت بعد از این تو را عبادت نخواهد کرد. هنگامی که حضرت ابوبکر این سخنان را از زبان مبارک پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شنیدند، عرض کردند: یا رسول الله، چرا اینقدر مضطرب هستید؟ خداوند به شما وعده قطعی داده است که پیروز می شویم. پاسخ دادن: این درست است، ولی من چشم بر این دارم که او به هیچ کس بی نیاز است. خدا ملزم نیست هر وعده ای را برآورده کند. خدای متعال بی نیاز است، پس باید همیشه از این حقیقت بترسید و مراقب باشید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مدتی در خیمه خود مناجات می کردند. خوابشان گرفت، اما ناگهان از خواب بیدار شدند و فرمودند: ای ابوبکر، شاد باش، یاری پروردگارت رسید، بنگر. جبرائیل سوار بر اسب آمده است و افسار اسبش را که خاک پاهایش پوشیده است محکم گرفته است. این روایت از سیرت ابن هشام است. در روایت دیگری آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: ای ابوبکر، شاد باش، این جبرائیل است که عمامه زرد بر سر دارد. او افسار اسبهایش را بین زمین و آسمان گرفته است. هنگامی که به زمین رسید، مدت کوتاهی در برابر من ناپدید شد و سپس یک بار دیگر ظاهر شد. پاهای اسبهایش غبارآلود بود و می گفت:
بعد از دعای تو اکنون یاری خداوند متعال رسیده است. در رابطه با شرکت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در جنگ بدر و حضور شخصیشان در میدان جنگ نوشته شده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در جنگ بدر زبیر بن العوام را به سمت راست منصوب کرده بودند، مقداد بن عمر به سمت چپ و قیس بن ابی سعصع به سقا یعنی پیاده بود. رهبری کل ارتش در دست خود پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در خط مقدم بودند و به همه اصحاب دستور می‌دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هیچ یک از شما پیشروی نکند تا من جلوی آنها گام بردارم. همچنین پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ضمن توصیه به نحوه استفاده مؤثر از سلاح می‌فرمایند هنگامی که دشمن در دسترس شما قرار بگیرد تیرهایتان را پرتاب کنید، اما تیرهایتان را تا حد امکان نگه دارید. واقعی به نحوی نوشته شده است زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نشسته بودند و نماز می‌خواندند قبل از شروع جنگ است. ماجرا به گونه‌ای نوشته شده است که شاید به نظر برسد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جنگ شرکت نکردند. ایشان در جنگ شرکت کردند، اما واقعی نماز قبل از شروع جنگ بود که در نتیجه خداوند متعال شریک فرشتگان یاری خود را فرستاد. با این حال حضرت علی رضی الله عنه در مورد شرکت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در جنگ بدر می‌فرمایند در روز بدر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پناهگاه ما بودند و نزدیکترین افراد به دشمن بودند. در آن روز با تمامی جنگجویان به شدت جنگیدند. در مورد ورود قریش به میدان جنگ و درگیری متقابل نوشته شده است که وقتی قریش به دشت بدر رسیدند عمیر بن وهب را فرستادند تا ببیند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چند نفر در لشکرشان دارند. پس عمیر بر اسب خود سوار شد و دور لشکر مسلمانان چرخید. سپس به قریش مکه بازگشت و گفت به نظر من آنها اندکی بیشتر یا کمتر از 300 نفر هستند. سپس به ارتش مسلمانان بازگشت و مجددا بررسی کرد که آیا گروهی در کمین هستند. عمیر بن وهب سوار بر اسب خود رفت و مسافت زیادی را طی کرد. برگشت و گفت گویا هیچ نیرویی ندارند، اما ای قریش من بلایایی می‌بینم بر شما وارد می‌شوند. من چنین شترهایی را دیدم که مرگ را پشت خود حمل می‌کنند. شتران یثرب قطعاً مرگ را می‌آورند. آنها هیچ وسیله دفاعی حمل می‌کنند و پناهی جز شمشیر ندارند. تا یکی از ما را با خود نبرند کشته نمی‌شوند. اگر تعدادی از افراد ما را از بین ببرند بعداً چه مزه‌ای در زندگی باقی می‌ماند. حالا هر طور که صلاح می‌دانید عمل کنید. و ای پس از ارزیابی وضعیت نظر خود را ارائه کرد. حکیم بن نظام پس از شنیدن این سخنان نزد عتبه بن ربیعه رفت و گفت تو از پیشوایان محترم قریش هستی، بس همه را پس بگیر و دیه عمرو بن حضرمی را بده. عتبه گفت موافقم، پس برو و به این ابن حنظله بگو، یعنی ابو جهل نام پدر ابو جهل حنظله بود. پس حکیم بن حزام نزد ابو جهل رفت تا او را متقاعد کند و گفت عتبه مرا نزد تو فرستاد و گفت دیه را خواهم داد، شما باید قریش را پس بگیرید. ابو جهل گفت از زمانی که عتبه محمد را دید ترسیده و ترسو شده. اینطور ممکن نیست. به خدا سوگند ما بر نخواهیم گشت تا این که خدا بین ما و محمد حل و فصل کند. ابو جهل گفت عتبه نیز این را میگوید، زیرا میداند که مسلمانان برای شتران ما مانند لقمه هستند، یعنی به راحتی آنها را میکشند. و در میان مسلمانان پسر او نیز است. فرزند عتبه مسلمان بود. شاید چون این کند نمیخواهد به جنگد، زیرا پسرش در اردوگاه حریف است. پسر عتبه ابو حذیفه بود که در جنگ بدر در لشکر مسلمانان حضور داشت. وقتی عتبه فهمید که ابو جهل او را مسخره کرده و او را ترسو خطاب کرده است، عتبه گفت آن ترسو یعنی ابو جهل به زودی خواهد فهمید که ترسو و ترسیده است. حضرت میرزا بشیر احمد
رضی الله عنه در این باره جزئیاتی را چنین بیان کرده‌اند. فرمودند اکنون لشکریان در برابر یکدیگر صف آرایی کرده بودند. پیش از این لشکریان برای جنگ جمع شده بودند و کافران لشکر بزرگی داشتند. در این مدت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به نماز مشغول بودند، اما هنگامی که لشکریان در صف‌های مقابل دیگر صف آرایی کرده بودند، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در میدان جنگ حضور داشتند. او می نویسد اکنون لشکریان در برابر یکدیگر صف آرایی کرده بودند، اما در این هنگام منظره عجیبی از قدرت الهی خود را نشان داد. ترتیب دادن هر دو لشکر به گونه‌ای بود که تعداد لشکر مسلمانان در نظر قریش بیش از 2 برابر به نظر می رسید. به همین دلیل کافران وحشت زده شدند و از سوی دیگر لشکر قریش در نظر مسلمانان کمتر از تعداد واقعی آنها جلوه می کرد. به همین دلیل مسلمانان با اعتماد به نفس زیادی نیرومند شدند. قریش کوشیدند تعداد صحیح ارتش مسلمانان را تشخیص دهند تا بتوانند دلهایی را که شروع به فرو رفتن کرده بودند تسلی دهند. یعنی برای دلجویی از مردمی که ترسیده بودند. برای این منظور سران قریش عمیر بن وهب را فرستادند تا اسب خود را دور لشکر مسلمانان بچرخاند تا تعداد واقعی آن را جمع آوری کند و اینک آیا توسط نیروهای کمکی پنهانی پشتیبانی می شود یا خیر. از این رو عمیر بر اسب خود سوار شد و دور مسلمانان حلقه زد، اما چنان هیبت اسب و بی باکی در قیافه این مسلمانان در برابر مرگ مشاهده کرد که با هیبت فراوان بازگشت و خطاب به قریش گفت من نتوانستم هیچ کمکی پنهانی پیدا کنم، اما ای گروه قریش، من شاهد بودم که در لشکر مسلمانان مردان بر زین این شترها سوار نمی شوند بلکه مرگ بر من شاهد بودم که در لشکر مسلمانان مرد بر زین این شترها سوار نمی شوند بلکه مرگ بر آنها نشسته است. ویرانی بر پشت شتران یثرب است. وقتی قریش این خبر را شنیدند، موجی از اضطراب در صفوف آنان موج زد. سراغی که به عنوان ضامن آنها آمده بود چنان ترسید که به محض بهبودی فرار کرد. وقتی مردم سعی کردند او را نگه دارند، گفت من چیزی را می‌بینم که شما نمی‌بینید. هنگامی که حکیم به نظر عمیر را شنید، دیوانه به عتبه بن ربیع آمد و گفت ای عتبه، بالاخره این قصاص عمرو بن حضرمی است که از محمد می‌خواهی، زیرا او هم پیمان تو بود. آیا اگر دیه را به ورثه او بپردازید و همراه با قریش برگردید چنین نمی شود؟ شما برای همیشه با نام نیک شناخته خواهید شد. عتبه که ترسیده بود نمی توانست بهتر از این بخواد و بلافاصله گفت البته موافقم. و بالاخره حکیم این مسلمانان و ماقی شونده هستیم. آیا درست به نظر می رسد که برادر شمشیر خود را بر برادرش بلند کند و پدر بر پسرش؟ نیست ابوالحکم یعنی ابوجهل، برو و این نظر را به او عرضه کن. سپس عتبه بر شتر خود سوار شد و به میل خود مردم را متقاعد کرد و با عرضه با خویشاوندان صحیح نیست. ما باید به عقب برگردیم و محمد را به حال خود رها کنیم و بگذاریم که او خودش کارش را با قبایل عربستان حل کند. خواهیم دید که چه می شود. و بالاخره جنگید با این مسلمانان کار چندان آسانی نیست، زیرا حتی اگر مرا بزدل خطاب کنید، اگرچه من نیستم، ولی مردمی را میبینم که مشتاق خرید برگشتند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از دور متوجه عتبه شدند، فرمودند اگر از لشکر قریش کسی اشراف داشته باشند، قطعا در سوار آن شتر سرخ است. اگر این افراد به توصیه‌های گوش دهند برایشان خوب است. اما وقتی حکیم بن حزام به ابوجهل نزدیک شد، بهش رسید و این پیشنهاد را به او رای کرد و می‌توان انتظار داشت که با این فرعون مردم چنین صحبتی شود. او فوراً پاسخ داد خوب اکنون عتبه شروع به دیدن نزدیکان خود کرده است. سپس امیر حضرمی برادر عمرو بن حضرمی را خواند و گفت آیا شنیدی؟
سپس امیر حضرمی برادر عمر حضرمی را خواند و گفت آیا شنیدی که اوچ پیچی میگوید مخصوصا وقتی اساس برادرت در چنگ ما باشد. چشمان حضرت عمر با از شدت خشم خون در آمد و بنابر رسم عرب لباسای خود را پاره کرد و برهنه شد و فریاد زد وی بر عمر برادرم انتقام نمیگیرد، وی بر عمر برادرم برادر من نیست در حال انتقام گرفتن. ای فریاد صحرا، آتش دشمنی را در دل قریش شعله‌ور ساخت و تنور جنگ با تمام قوا روشن شد. پس از این نوردی تمام ایار در گرفت. ماباقی در آینده انشالله ذکر خواهد شد. اور پھر اس کے بعد جب جنگ شروع ہوئی ہے اس کی انشاءاللہ باقی تفصیل جو ہے آئندہ بیان ہوگی. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.